سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. توی این قسمت میخوایم با هم دیگه یه اپلیکیشن والپیپر بسازیم. حالا والپیپر چیه؟ پس زمینه موبایل اگر دقت داشته باشید بهش میگن والپیپر. یه سری اپلیکیشن ها هستن وقتی اونا رو دانلود میکنیم مثلا 100 تا 200 تا از این والپیپر ها و اجزای آماده داره که هر کدوم که بخوایم میتونیم انتخاب کنیم و بذاریم پس زمینه موبایلمون. خب من یه اپلیکیشن قبلا ساختم، اینو با هم دیگه بررسی میکنیم. خب اپلیکیشنی که ما میسازیم چند تا صفحه مختلف داره. صفحه هوم داره، صفحه پاپولا یا حالا اپلیکیشن بگیانت های معروف داره، صفحه بعدی صفحه کاتگوری یا دسته‌بندی، صفحه بعدی تمامی عکس‌هایی که دارید رو و داخل نرم افزار هست رو به صورت رندوم بهتون نمایش میده، صفحه بعدی صفحه فیوریته و حالا عکس‌هایی که مورد علاقتون هست رو میتونید روش بزنید و به علاقه‌مندی خودتون اضافه کنید و صفحه آخر هم صفحه اینفو و اطلاعات سازنده نرم افزاره. خب امکاناتی که داره، یه اسلایدر توی صفحه اصلی ما میتونیم بذاریم، میتونیم تگ گذاری داشته باشیم و هر عکس روی تگی براش بسازیم. روی هر کدوم عکس کلیک بکنیم یه سری اطلاعات بهمون میده. قابلیت شیر داره، قابلیت دانلود داره. اپلای رو بزنم روی موبایل و حالا پس زمینم اعمال میشه. ادیت رو بزنم میره و میتونیم حالا اینجا بلرش رو تنظیم بکنیم یا اگر حالا سایزش مناسب نیست کراپ انجام بدیم و از این دست قابلیت ها در اختیارتون قرار میده و اینجا هم بسیار آمار بهتون میده که حجمش چقدره، سایزش چقدره، کی تصویر به نرم افزار اضافه شده و چند تا ویو خورده، چند نفر این تصویر رو دیدند و شیر و دانلود هم داره. خب بدون وقفه بریم سراغ این که چطور میشه یک همچین نرم افزاری رو با همدیگه بسازیم. خب برای ساخت همچین اپلیکیشنی وارد سایت اپسکیزر میشیم و اینجا وارد تب ایندیویدوال و از این طریق وارد قسمت والپیپر میشیم. اینجا نکست رو کلیک میکنیم، اینجا هم نکست میزنیم و اینجا یه اسم برای اپمون انتخاب میکنیم. من یه اسم خاصی انتخاب میکنم و روی نکست کلیک میکنم. آیکون رو هم روی دیفالت میزنم و کرییت رو میزنم. موقعی که کرییت رو کلیک کردید باید چند ثانیه‌ای صبر کنید، خودش به صورت خودکار وارد داشبورد نمیشه و نباید دست به تنظیم صفحه بزنید. خب وارد یه همچین داشبوردی میشید که URL این رو باید حتما یه جایی سیو داشته باشید که هر وقت خواستید برای اپلیکیشنتون عکسی دوباره آپلود کنید و حالا تغییرات توش بدید از همین آدرس اینترنتی اون کار رو انجام بدید. چون یکی از باگ هایی که حالا سایت اپسکیزر داره اینه که من حالا وارد پنل سایت میشم و اینجا ادیت رو میزنم که برم توی داشبورد. موقعی که ادیت رو میزنم وارد داشبورد نمیشه و میگه که این فیچر پریمیوم و یک دسترسی پولی هست و باید اون خریداری بکنم. ولی شما اگر URL داشته باشید مستقیما وارد قسمت ادیت نرم افزار میشید. خب از اینجا قسمت والپیپر میتونید عکسایی که میخواید رو آپلود کنید. برای آپلودش هم فقط کافیه که از این حال راههایی که وجود داره این کار رو انجام بدید. من قسمت اولی رو میزنم و یک تایتلی باید براش انتخاب کنید. یک تایتل هم میزنم اینجا و خود عکس رو باید آپلود کنم روی دسکتاپ. این عکس رو کلیک میکنم و سیو رو میزنم. خب میگه که باید حداقل 3 تا کاراکتر باشه اسمی که انتخاب میکنم. این چیزی میزنم و سیو رو کلیک میکنم. آها عکس انتخاب نشده. مجدد این کار رو انجام میدم، روی سیو میزنم و میبینید که عکس به قسمت والپیپر ها اضافه شد. خب از طریق گزینه که مداد شبیه مداده میتونید عکسی که گذاشتید رو ادیت کنید. وقتی روش کلیک میکنید اینجا میتونید برای والپیپرتون دیسکریپشن بذارید یا توضیحات اضافه کنید. پایین تر که برید اینجا برای عکستون میتونید یک رنگی رو مشخص کنید که اگر رنگ مشخص نکنید موقع اضافه کردن عکس، موقعی که عکس اضافه بشه خودش به صورت هوشمند میاد ببینه که این عکس چه رنگی بیشتر داره و همون رنگ رو برای عکستون انتخاب میکنه. میتونید داخل یک کاتگوری این رو بذارید، میتونید داخل یک بسته رنگی بذارید اون رو
میتونید داخل یک پک اون رو قرار بدید و در آخر اینجا توی تگ برای عکستون انتخاب بکنید که داخل نرم افزار بتونن با سرچ بین تگ ها هم عکستون رو پیدا بکنن. خب من برمیگردم، کنسل رو میزنم و میام اینجا. برای اضافه کردن عکس مجددا با همچین منوی باید سر و کار داشته باشید. قسمت بعدی که میخوام بهتون معرفیش کنم قسمت کاتگوریز هست و اینجا باید دسته‌بندی بسازید. شاید شما عکس‌هایی دارید که در دسته‌بندی‌های مختلفی هستند و از این طریق میتونید برای کاربرتون پیدا کردن عکس دلخواهش رو ساده تر بکنید. روی نیو کاتگوری کلیک میکنیم و اینجا باید حالا اسم کاتگوری رو بزنید و اگر حالا عکسی برای اون کاتگوری مد نظر دارید عکس هم اضافه کنید. من یه عکس اینجا اضافه میکنم و روی سیو کلیک میکنم. الان کاتگوری من ساخته شد و اگر برم قسمت والپیپر از این قسمت ادیت رو بزنم اینجا میتونم کاتگوری سلام رو انتخاب کنم و این عکس رو جزء اون کاتگوری و دسته‌بندی قرار بدم. قسمت بعدی قسمت کالره. بعضی وقتا پیش میاد که کاربر به دنبال یک تم رنگی خاصی داخل موبایلشه و میخواد مثلا موبایلش رنگ آبی بیشتر داشته باشه، رنگ قرمز رو بیشتر داشته باشه و توی مناسبت‌های مختلف این رنگه میتونه کمکش کنه. من روی نیو کالر کلیک میکنم. اینجا روی کدی که اینجا هست کلیک میکنم، یک پنجره باز میشه. توی پنجره اون رنگ که حالا دلخواه خودم هست رو انتخاب میکنم. حالا یکم رنگی باید تیره تر باشه و اینجا یک اسم براش انتخاب میکنم. میتونم همون کد رو کپی کنم و اینجا به عنوان تایتل رنگم انتخاب کنم. روی سیو کلیک میکنم و میرم داخل قسمت والپیپر، روی مداد کلیک میکنم و اینجا قسمت کالرز هم روی این کلیک کنم که یک کد رنگی خاصی هم بهش نسبت داده بشه. و قسمت بعدی که وجود داره و قسمت آخرمون برای دسته‌بندی عکس به حساب میاد قسمت پک هست. قسمت پک به ما این کمک رو میکنه که موقعی که میخوایم در مناسبت‌های مختلف یا حالا در فصول مختلف سال یک ویژه محتوای ویژه رو درست بکنیم، یک پکی در موردش بسازیم. مثلا فصل پاییز شروع شده و ما عکس‌های مختلفی در مورد طبیعت، آسمان، نمیدونم جنگل و چیزهای مختلف داریم و داخل کاتگوری‌های مختلف اومدیم همه رو تک به تک دسته‌بندی کردیم و همه مرتب وجود دارن. اما یک مناسبتی هست داخل پاییز که حالا اون مناسبت اندازه فصل پاییز نیاز نیست بهش توجه بشه. مثلا یک روز خاصیه مثل شب یلدا، ما میتونیم عکسایی که در مورد شب یلداست رو داخل یک پک قرار بدیم و این پک یه جورایی بیشتر در معرض دید مخاطبمونه و موقعی که داخل صفحه اصلی میرن پک رو خیلی بهتر بهش نشون میده. من روی نیو پک کلیک میکنم، یه اسم براش انتخاب میکنم و سیو رو میزنم. میرم داخل قسمت والپیپر، اینجا مداد رو میزنم و روی پک کلیک میکنم. این قسمت آخرم برای تگ، اگر تگ خاصی مد نظرمون هست اینجا میتونیم بهش اضافه کنیم. مثلا من اینجا اسکای رو اضافه میکنم، ایرس رو اضافه میکنم، چیزایی که مرتبطه و کاربر میتونه خیلی راحت تر این عکس رو پیدا کنه رو بهش اضافه میکنم. سیو رو میزنم و برمیگردم به صفحه قبلی. مورد بعدی که وجود داره قسمت اسلاید هست. اسلاید یک ویجت یا یک کامپوننتیه داخل صفحه اصلی. مثالش رو بخوام بگم همینه، اینه چیزی که اینجا میبینید بهش میگن اسلاید که من روی هر کدوم از اینا کلیک بکنم یا داخل تصویر میره یا داخل یک دسته‌بندی خاص. من اینجا یک اسلاید جدید میسازم با نام 452. اینجا یک تایپ داره، میگه که موقعی که روی این تصویر اسلاید کلیک شد کجا بره. یکی از والپیپر های داخل نرم افزار رو باز کنه، کاتگوری باز کنه یا یک URL میخواید باز کنه.
این دیگه دست خودتونه. مثلا اگر نرم افزارتون سایتی داره یا حالا داخل شبکه‌های اجتماعی فعالیتی دارید، میتونید URL رو بزنید و آدرس رو هم روی شبکه اجتماعی مد نظرتون ست کنید که اینجا بزنم من میتونم آدرس وارد کنم. کاتگوری رو بزنم روی کاتگوری ها میاد و اینجا میتونم بین کاتگوری هایی که دارم یک کدوم رو انتخاب کنم. والپیپر هم به همین مرور. من یک والپیپر انتخاب میکنم، سلکت ایمیج رو میزنم و عکس مورد نظرم رو میزنم و سیو میکنم. خب الان یکی از اسلاید های من ساخته شد. وقتی تعداد اسلاید ها زیاد شد میتونم با این دوتا نشانگر ترتیب اولویت اونها رو عوض کنم که مثلا کدوم اول نمایش داده بشه کدوم دوم. مورد بعدی قسمت تگ ها هستش. توی تگ ها ما میتونیم لیست تگ ها رو ببینیم و یه قسمتی داره به نام سرچ کانت. سرچ کانت به ما میگه که چند تا سرچ در مورد این تگ وجود داشته و این دیتا رو به ما میده. قسمت بعدی قسمت آمار هست، احتمالاً که آمار نصبی ها، آمار ست شدن والپیپر، دانلود، آمار گیف هایی که داریم، ویدیوها، عکس هایی که هستش، کالرها، دسته‌بندی ها، پک ها و چیزهای مختلف رو اینجا میتونیم ببینیم. و دیگه چیز خاصی نمونده. موقعی هم که خواستید از اپلیکیشن خروج بگیرید فقط کافی که برید توی داشبورد روی دانلود کلیک کنید و همون مراحل قبلی رو بگذرونید. امیدوارم که این آموزش به درتون بخوره و بتونید باهاش اپلیکیشن های خلاقانه درست کنید. موفق باشید.